ای سرو بلند قامت دوست، وه وه که شمایلت چه نیکوست. در پای لطافت تو میراد هر سرو سهی که بر لب جوست. نازک بدنی که می نگنجد در زیر قبا چو غنچه در پوست. مه پاره به بام اگر برآید که فرق کند که ماه یا اوست. آن خرمن گل نه گل که باغ است، نه باغ ارم که باغ مینوست. آن گوی معنبر است در جیب یا بوی دهان عنبرین بوست. در حلقه صولجان زلفش بیچاره دل افتاده چون گوست. می سوزد و همچنان هوادار، می میرد و همچنان دعاگوست. خون دل عاشقان مشتاق در گردن دیده بلاجوست. من بنده لعبتان سیمین کآخر دل آدمی نه از روست. بسیار ملامتم بکردند کاندر پی او مرو که بدخوست. ای سخت دلان سست پیمان، این شرط وفا بود که بی دوست بنشینم و صبر پیش گیرم، دنباله کار خویش گیرم. در عهد تو ای نگار دلبند، بس عهد که بشکنند و سوگند. دیگر نرود به هیچ مطلوب خاطر که گرفت با تو پیوند. از پیش تو راه رفتنم نیست همچون مگس از برابر قند. عشق آمد و رسم عقل برداشت، شوق آمد و بیخ صبر برکند. در هیچ زمانه ای نزاده است مادر به جمال چون تو فرزند. باد است نصیحت رفیقان و اندوه فراق کوه الوند. من نیستم ار کسی دگر هست از دوست به یاد دوست خرسند. این جور که میبریم تا کی، این صبر که میکنیم تا چند. چون مرغ به طمع دانه در دام، چون گرگ به بوی دنبه در بند. افتادم و مصلحت چنین بود، بی بند نگیرد آدمی پند. مستوجب این و بیش از اینم باشد که چون مردم خردمند بنشینم و صبر پیش گیرم، دنباله کار خویش گیرم. گفتار خوش و لبان باریک، ما اوتی وفا که جل باریک. از روی تو ماه آسمان را شرم آمد و شد هلال باریک. یا قاتلتی به سیف لحظ والله قتلتنی بهاتیک. از بهر خدا که مالکان جور چندین نکنند بر ممالیک. شاید که به پادشه بگویند ترک تو بریخت خون تاجیک. دانی که چه شب گذشت بر من لاید به مثلها اعادیک. با این همه گر حیات باشد هم روز شود شبان تاریک. به جمله نماند صبر آرام، کم تزجرنی و کم اداریک. دردا که به خیره عمر بگذشت ای دل، تو مرا نمیگذاری که بنشینم و صبر پیش گیرم، دنباله کار خویش گیرم. امروز جفا نمی کند کس، در شهر مگر تو می کنی بس. در دام تو عاشقان گرفتار، در بند تو دوستان محبس. یا مخرقتی به نار خدن من جمرتها السراج تقبس. صبحی که مشام جان عشاق خوشبوی کند اذا تنفس. استقبله و ان تولی استأنسه و ان تعبس. اندام تو خود حریر چین است، دیگر چه کنی قبای اطلس. من در همه قولها فصیحم، در وصف شمایل تو اخرس. جان در قدمت کنم ولیکن ترسم ننهی تو پای بر خس. ای صاحب حسن در وفا کوش، کاین حسن وفا نکرد با کس. آخر به زکات تندرستی فریاد دل شکستگان رس. من بعد مکن چنان کز این پیش، ورنه به خدا که من از این پس بنشینم و صبر پیش گیرم، دنباله کار خویش گیرم. چشمی که نظر نگه ندارد، بس فتنه که با سر دل آورد. آهوی کمند زلف خوبان خود را به هلاک می سپارد. فریاد ز دست نقش فریاد، وان دست که نقش می نگارد. هر جا که مولهی چو فرهاد، شیرین صفتی بر او گمارد. کس بار مشاهدت نچیند
تا تخم مجاهدت نکارد. نالیدن عاشقان دلسوز ناپخته مجاز می شمارد. عیبش مکنید هوشمندان گر سوخته خرمنی بزارد. خاری چه بود به پای مشتاق تیغیش بر آن که سر نخارد. حاجت به در کسی است ما را کو حاجت کس نمی گذارد. گویند برو ز پیش جورش من می روم او نمی گذارد. من خود نه به اختیار خویشم گر دست ز دامنم بدارد. بنشینم و صبر پیش گیرم دنباله کار خویش گیرم. بعد از طلب تو در سرم نیست غیر از تو به خاطر اندرم نیست. رحمی ندهی که پیشت آیم بس پیش تو ره که بگذرم نیست. من مرغ زبون دام انسم هرچند که میکشی پرم نیست. گر چون تو پری در آدمی زاد گویند که هست باورم نیست. مهر از همه خلق برگرفتم جز یاد تو در تصورم نیست. گویند بکوش تا بیابی میکوشم و بخت یاورم نیست. قسمی که مرا نیافریدند گر جهد کنم میسرم نیست. ای کاش مرا نظر نبودی چون حظ نظر برابرم نیست. فکرم به همه جهان بگردید و از گوشه صبر بهترم نیست. با بخت جدل نمیتوان کرد اکنون که طریق دیگرم نیست. بنشینم و صبر پیش گیرم دنباله کار خویش گیرم. ای دل نه هزار عهد کردی کاندر طلب هوا نگردی. کس را چه گنه تو خویشتن را بر تیغ زدی و زخم خوردی. دیدی که چگونه حاصل آمد از دعوی عشق روی زردی. یا دل بنهی به جور و بیداد یا قصه عشق در نوردی. ای سیم تن سیاه گیسو کز فکر سرم سپید کردی. بسیار سیه سپید کرده است دوران سپهر لاجوردی. صلح است میان کفر و اسلام با ما تو هنوز در نبردی. سر بیش گران مکن که کردیم اقرار به بندگی خردی. با درد تو هم خوش است زیراک هم دردی و هم دوای دردی. گفتی که صبور باش هیهات دل موضع صبر بود و بردی. هم چاره تحمل است و تسلیم ورنه به کدام جهد و مردی. بنشینم و صبر پیش گیرم دنباله کار خویش گیرم.